آخر هفته 9 آذر ماه 29 نوامبر در خدمتتون هستم. اگه دوست دارید اخبار فارکسی رو دنبال کنید میتونید تحلیل طلا و ایندکس دلار رو ببینید، اونجا مفصل راجع به صحبت کردم. حالا ببینیم چه تاثیر روی کریپتو میتونه داشته باشه. تاثیر کوتاه مدت و بلند مدت روی کریپتو مثبت. ما دید سودی یا نسبت به بیت کوین و حالا آلت کوین ها و شاخص ارزهای دیگه میتونیم داشته باشیم. بریم تایم هفتگی. تایم هفتگی ما یه روند سودی یا داشتیم، رنج زدیم، حالا یه سقف دوقلو زدیم، ریزش کردیم، اینجا مثلا 20 اومدیم دیگه مثلا 17000 تا یه روند سودی شروع کردیم، رفتیم بالا بعد خوردیم رنج زدیم، رفتیم بالا رنج زدیم، داریم میریم بالا، پس میتونیم رنج بزنیم. نگاه ریزش رو بخوام در نظر بگیرم، اگه از اینجا بخوایم تا اینجا انقدر بوده الان تا اینجا، پس انتظار ما میتونه مثلا بالا رفتن تا 170000 تا باشه بعد ریزش، یا نه میتونه چون ریزش کوتاه‌تره، تقریبا خیلی کوتاه‌تره، میتونه اینجاها ریزش یا اصلاح کوتاه مدت تر باشه. بخوام از لحاظ ایچیموکو هم نگاه کنم، بهش نگاهی داشته باشه، فاصله زیاد شده. اینجا ما فاصله رو میبینیم، چه با تنکانسن جنسن، چه با 6093 و چه با اپ فاصله زیاد شده. اما یه چیز مثبتی که واسه ما هست که نتونسته بیت کوین رو به پایین حرکت کنه، به نظر من دلیلش میتونسته این باشه، اینه که خطوط 63 و 93 ما از ابر اومدن بیرون. اینجا رو اگه دقت کنید از ابر اومدن بیرون و از طرف دیگه ما میدلاین کانال هم هستیم، این خط سفید رنگه، خط چین سفید رنگ میدلاین کانال ما هست. پس دو پارامتر واسه من میتونسته دلیل بر این باشه که ما نتونستیم حالا اون ریزشی که میخواستیم ما انتظار داشته باشیم یا اصلاحه، ولی میتونه انجام بده تو بلند مدت. من تارگت 81500 80500 اینجا رو در نظر دارم، حداقل دیگه مثلا بخواد بیاد، به نظر من باید تا اینجا یه تستی بزنم. من اینو پاک میکنم، اینو میذارم اینجا، اینجا رو دیگه باید یه تستی بزنه. حالا بالا پایینش میشه این شادو هست، ولی دیگه اینجا رو یه تستی به نظر من باید بکنه، مگر اینکه همینجا استاپ بشن، همینجا استاپ بشن بمونن تا تنکانسن بیاد مثلا بهشون برسه، یا بره پشتش یا بیاد زیرش حمایتش کنه رو به بالا پوشش بده یا هولش بده. این به نظر من میتونه سناریو بهتری باشه اگه بخوایم نزول رو در نظر نگیریم. الان 95000 تا خیلی تفاوتی نکردیم، اصلا من برم روزانه‌ش هم بخوام یه نگاهی بندازم، ببینیم چند درصد ریختیم. اینجا تا اینجا 7% بوده، الان 3%. پس تقریبا نصفش اومده بالا، نصف بیشترش تقریبا اومده بالا. توی روزانه بخوام دقت کنم بهش که دید یا بهم بده، ما اینجا دو تا ناحیه مهم داشتیم، اینجا خطوط زرد ماست. من برم 15 دقیقه اول ببینم اینجا چی بوده که من مهم تلقیش کردم. خب این یکیش بوده، پس من اینو تو 15 دقیقه بذارمش دیگه، روزانه نباشه، چون توی 15 دقیقه هم مهم هست. توی 15 دقیقه هم میذارمش. دیگه چی داریم اینجا؟ یه دونه هم خب این بالا داریم که میتونه مهم باشه واسه ما. پس فعلا ما اینجا یه ریزش کردیم، اومدیم باز بالای تنکانسن کندل بستیم، داریم از تنکانسن حمایت میشیم، اما این دو تا سقف واسه ما یه جور مقاومته. برای رد کردنش باید فشار داشته باشیم که فشار رو اینجا توی ADX نداریم فعلا، و بخوادم ردش کنه اگه اینجا رنج باشه میتونه سودی بشه. فاصله زیاد شده، تعادل برقرار نیست از نظر من. اینجا فاصله ما داریم، با این کف بخوایم در نظر بگیریم فاصله داریم، نه نخواهیم من با کف در نظر بگیریم، با اینجا که 26 تا میشه بازم اینجا یه فاصله هست. پس به نظر من میشه یه اصلاح توی بلند مدت در نظر داشت، به شرط اینکه بخواد حالا انجام بده. تا زمانی که دید سعودی باشه ما هم سعودیم. با بالا رفتن 99665 با هم لانگمون رو باز میکنیم. در غیر این صورت کوتاه مدت تر ما میتونیم دید نزولیمون رو داشته باشیم که اگه مثلا بخواد اینجا ریجکشن رو به پایین حرکت کنه، و دید بلند مدت نزولی ما هم میتونه بعد از اینجا باشه 89000 تا. پس اخبار بلند مدت ما سعودیه واسه بیت کوین، توی روزانه هفتگی هم داریم میبینیم. به شرط تغییر اخبار که تاثیر گذارن ما میتونیم انتظار اینو داشته باشیم که یه اصلاح عمیق تر انجام بدیم. اصلاح عمیق تر نیست، داره فقط شکل 4 تا نشون میده، مثلا اینجا رفته بالا یه اصلاح، رفته بالا یه اصلاح، رفته بالا یه اصلاح، الان دوباره بالا یه اصلاح. پس اون اصلاح منظورم از اصلاح یه همچین اصلاحاتی مثلا میتونه باشه، چه زمانی چه قیمتی که بخوایم مثلا اصلاح انجام بدیم. میتونه بازیش هم انجام بده، میتونه بعدا مثلا توی کریس مثلا یک ماه دیگه هم این کارو انجام بده، مثلا بیایم اینجاها 111000 تا اینجا اون بازی رو انجام بدیم. هر اتفاق و هر سناریویی
واسه ما محتمله و برقراره. من اینو اشتباه کردم، واسه 4 ساعت هم گذاشتم. بریم فقط همون 1 ساعتش رو بذاریم که دیدی توی 4 ساعته بهمون نده. فعلا ما اومدیم اینجا ابر سبز رو شکستیم، رو به بالا حرکت کردیم. چی بهمون میگه؟ شکست فیک. میتونه بیاد پسش بگیره. قوی نیست، میتونه پسش بگیره. پس من اینجا دوباره میتونم بیام اینجا رو در نظر بگیرم، کوچیکش بکنم، زردشم بکنم، بنویسم که 4H cloud fake. ما 2 تا شکست فیک داریم روی 4 ساعته، یکی اینجا و یکی هم اینجا. اینجا هم که ADX ما بوده، حالا توی روزانه من اینو کشیده بودم، قبلش بهتون بگم. داریم میرسیم تقریبا بهش ولی نرسیدیم، برگشت خوردیم. میتونه دوباره بیاد یه بالایی بزنه تستش کنه، بعد دید میتونه چیکار کنه. پس فعلا من ورش میدم، چون دیگه حالا اومدیم میدونیم جاش کجاست. جاش اینجاست، تقریبا 60 تاست دقیقاً. اگه بیاد 60 تا میتونیم دیگه برگشت عمیق‌تر انتظار داشته باشیم. فعلا نرسیده، یکم حالا شادو تور زده ولی نرسیده بهش. پس اینجا هم یه شکست فیک دیگه یا داشتیم، رو به بالا داریم میریم. پس میتونیم 2 تا انتظار ازش داشته باشیم. انتظارات ما میتونه اینجوری باشه: از همینجا بریزیم پسش بگیریم، حالا بیاد یا تا اینجا یا بیاد پایینتر، یعنی بخواد پسش بگیره این ناحیه رو، بعد اینجاها رو به بالا حرکت کنه، یا نه میتونه رو به بالا بره که خیلی کارش سخته، مخصوصا با این مقاومتایی که صد راهش داره و اف الان داخل ابر مثلا نوسان خالصه. نه بخواد دوباره اینجا رو فکر کنه که دیگه اصلا یه چیز بدی میشه واقعا، بخواد میتونه از این ابر ریز حرکت داشته باشه. اینجا یه بنچمارک ما داریم و بریم تستش میکنه، تستش نمیکنه، میتونه چیکار بکنه. 4 ساعته ADX هم حجم نداریم. 2 ساعته شکست فیک ما تو 4 ساعته فیک بوده، 2 ساعته ایتس عادی بوده. پس این که من میگم 4 ساعته قوی هم نیست، دلیل بر این نیست که حالا مثلا بخواد سریعا بیاد برگرده پرش کنه. نه، حالا میتونه پر کنه، میتونه پر نکنه. یه دیده حالا کوچولوی اون پس زمینه میتونه واسه ما داشته باشه. حتی اینجا هم که گذاشتم واسهتون، اینجا هم حتی فکر نبوده، اینجا در راستای روند بوده و چقدر روند خوبی هم بوده واسه ما. پس نمیشه در نظر داشت که فیک ها رو حتما میاد پر میکنه. میتونه فقط واسه ما لول باشه، یعنی مثلا یه سال دیگه، 2 سال دیگه، 2026 یا مثلا اواسطش، آخراش، اوایل مثلا 2026، هر حالا بازی زمانی اونجاها اگه ما رفتیم مثلا 180,000 تا رو دیدیم روی بیت کوین، میتونیم بگیم آقا مثلا یه 100% انجام میده، فرض مثال میان مثلا کفش 70,000 تا میزنه. اینجا چقدر؟ 70,000 تا. میتونه مثلا اینجوری دید بهمون بده، ولی اینکه مثلا بخواد حتما بگه برگرده، نه، همچین دیدیو نمیده بهمون. کراس خوبی رو در راستای روند انجام دادن. اینجا هم کراس نزولی انجام شده. بخوان حرکت داشته باشن باید اینجا یک کراس دیگه انجام بدن سعودی. ابر 0 درجه است، روند قوی نداریم. 2 تا سقف اینجا زده شده، میشه سقف دوقلو در نظرش گرفت. بعد از شکست اینجا من اینا رو پاک میکنم دیگه، بعدا تایم پوینتر مثلا بهتون میگم. بعد از شکست اینجا میتونه واسه شورت خوب باشه. برای لانگ هم بعد از این سقفه، بعد از اینجا میتونه موقعیت خوبی به ما بده. فعلا دید اونجوری ندارم بهش، فعلا رنجم. ولی خب کلیاتش من میتونم سعودی روی 4 در نظر بگیرم، ولی اخبار کلیاتش نزولی داره به من میگه توی کوتاه مدت. پس بعد دقت کرد بهش، چون ADX هم حجم نداره، فشاری هم نداریم، ابر سبز فشار نداریم. اینجا 60 93 نزدیکن، کراس سعودی انجام ندادن، فلت هم که هست، سویچ هم که انجام شده. هی نگاه کنید 2 3 تا ابر، اینجا یه ابر قرمزی هم میتونسته شکل بده، نداده. دیدم اونجوری نمیده بهم. یه جور چنگال تور کشیده شده توی یه ساعته واسه ما و 3 تا کاناله. من رو به بالا شکست، فکر کردم میخواد رو به بالا بره، نه، فکرش کرد رو به پایین حرکت کرد، اومد خورد به کف کانال، دوباره تا سقفش رفت. الان میدلاین داره بازی میکنه. دید سعودی واسه من. بعد از اینجا که ناحیه مهمی هم هست که من دیگه پاکش میکنم چون میدونیم، بعد از اینجا دید سعودی خوبی میتونه بهم بده واسه لانگ و واسه شورت هم اینجا میتونه عالی باشه. برم 15 دقیقه منطقه پیوت پوینتی واسهتون بکشم که کجا میتونه خوب باشه. یه لولش که اینجاست، 3 2 و یکش و یکم که همینجاست، یه بار رسیدیم بهش، برگشت خوردیم ازش. 2 و 3 رو من اینجا بکشم. خب این شد پس نقاط پیوت پوینت ما واسه 15 دقیقه، نیم ساعته و 1 ساعته تحلیل روزانه.
اینجا تازه دارن یه کراسی بالاخره به ما نشون میدن که میخوان انجام بدن. حالا آیا انجام میدن یا نه این دیگه بستگی داره، ولی دارن حداقل بهمون نشون میدن که میخوان کراس انجام بدن. ما هم بالایی نزدیم فعلا، یعنی اینجا که هست ما ردش کردیم اومدیم اینجا به سویچ یه کراسی یا یه پولبک داشتیم ولی بالایی نزدیم آنچنان. الان یه بار دیگه داریم این سقف رو تستش میکنیم، اگه بشکنه که میتونیم رو بالا حرکتمون رو داشته باشیم، نه بیاد مثلا این کفر رو بشکنه بعد یه سقف پایین‌تر بزنیم دید نزولی ما بعدا میتونه شروع بشه نسبت بهش. فعلا واسه اینکه روند رو بخوام کنم خب اینجا جذب شوندگی داره، نزدیک هم هستیم، میتونه بیاد داخل ابر رو به بالا حرکت کنه، میتونم نه همچین کاری رو نکنه. یه گپی افتاده ابرم کلفته، اسپن بی داره رو به بالا میره، اسپن آ فلت شده، زد و نقی زیاده، ایلیکس هم حجم نداره، یکم داره اذیت میکنه، یعنی جهت اونجوری به ما نمیده که من بخوام جهت بگیرم نسبت بهش. اومد خورد اینجا رفت بالا، خب ما یه دیدی داشتیم الان میتونیم همچین دید رو داشته باشیم، بیاد بخوره اینجا، یعنی مثلا اینجا رو بشکنه ولی فیک باشه، یعنی اب همراهیش نکنه، خطوط همراهیش نکنه، فیکش کنه بعد دوباره رو به پایین حرکت انجام بشه. فعلا یه ساعت اونجوری دید به هم نمیده، نیم ساعته دیدش خب قاعدتا بهتره یه دونه شکست فیک دیگه. باز اینجا میتونید در نظر بگیریم این خیلی دیگه ضعیف میتونه باشه واسه ما، یعنی خب فیکه. اومدیم توی نیم ساعته میخوایم ازش رد شیم، اگه رد شیم بازم یه دونه فیک دیگه میشه. نسبت کندلای قرمز به سبز و سبز در قرمز کاملا برابره، یعنی اینجا اومدیم نزولی شدیم میخواستیم بشیم سبزا زیاد بوده، اینجا هم سعودیم قرمزا زیاده، ابرم با 0 درجه است، اینجا یه حالت گنبدی شکل دادیم ولی نرفتیم بالا، باز داریم برگشت میخوریم از این ناحیه، یه بار شکستیم فیکش کردیم، یه گپی افتاده ولی سعودی این گپ هست، کراس تنکانسن و کیجنسن نزولیه، کندلان ما بینشن، اینجا فلت هم شکلی اجزای، اصلا خیلی به نظر من داره اذیت میکنه، جای حساسی هم هستیم، دلیل نمیشه حتما بفهمیش و مثلا بخوایم اقدام کنیم، جای اذیت کننده یه واسه ما. واسه نزولش اینجا رو یه بار فکر کرده باز برگشته بالاش، اینجا ریسکی، بعد از اینجا که حالا یکم ناحیه بزرگه خیلی ناحیه بزرگه، اینجا ریسکی یا اینجاها میشه واسه شورت اقدام کرد با لولای پیوت پوینت اینجاها، و واسه لانگ هم به همین صورت میتونه اینجا نوسان داشته باشه، آخر هفته هم داریم میشیم دیگه، بازار داره بسته میشه، میتونه یه نوسان شدید داشته باشه، میتونم نه همین جاها رنجش رو بزنه. اگه شکست فیکش نکرد ما دید نزولی ما مثلا میتونیم بگیریم و رو به پایین حرکت کنیم به شرط اصلاح دوباره تا کجا، مثلا تا 93000 تا، یا نه سعودی شد ابرم همراهیش کرد ما دید سعودی ما میتونیم داشته باشیم تا این خطوط پیوت پوینت که مد نظرمون هست. بریم دامیننس بیت هم یه نگاهی بندازیم، یه لگ ریزشی بلند بوده، اصلاح لگ ریزشی کوتاه‌تر شده، اصلاح لگ ریزشی ضعیف شده دیگه، اینجا خیلی ضعیف شده، یه دونه اینجا لول مهم داشتیم، من اینو ور میدارم جابجاش میکنم، بذار پاکش کنم یه دونه دیگه بکشم، اینجا یه جای هست که بشه یه دیدی به همون بده. فعلا واسه شورت که بخوایم رو آل کوین ها یه جای دیگه اینجا میتونه خوب باشه، واسه لانک هم برم نیم ساعته ببینم ابر شکسته یا نه، نشکسته هنوز، اینجاها میتونه واسه لانک هم خوب باشه، آره جای خوبیه. پس فعلا واسه دامیننس بیت ما نزولیم، نزولمون هم قوی بوده ولی خب دیگه گذشته ازش یه فایده آنچنانی نداره، اینجا هم موقعیت مهمیه باریک شده، بنچمارک هم اینجا داریم، اینجا خیلی لول مهمیه پس میتونیم برگشت ازش انتظار داشته باشیم. پس خودتون دیگه تصمیم بگیرید، کندلا رو چک کنید، دامیننس بیت هم چک کنید، اگه می‌خواستید رو بیت باز کنید یا آلت کوین ها دامیننس رو نگاهی بندازید، با این لول ها میشه موقعیت های خوبی هم روی بیت گرفت به شرط حرکت یا روی آلت کوین ها میشه موقعیت خوبی گرفت. اگه بیت سعودی بشه دامیننس نزولی خب موقعیت های بهتر روی آلت کوین هاست که همراستا باشن که خود بیت بهتره. این شد تحلیل بیت کوین و دامیننس بیت کوین، امیدوارم واسهتون مفید بوده باشه. اگر تحلیل خوشتون میتونید لایک کنین، با سابسکرایب کردنتون از کانال و من یه حمایت بزرگ کردین. اگه نظر انتقادی دارین میتونید توی کامنت ها واسه من بنویسین، اگر کلا تحلیل خوشتون اومد میتونید دیسلایک کنید. موفق و پیروز باشید.